دوستان سلام. یکی از ابزارهایی که در حوزه خودرو در سیستم‌های برقی خودرو بسیار کمک میکنه به تعمیرکار، راننده، صاحب خودرو برای عیبیابی و یا تست بخش‌های آسیب‌دیده خودرو دستگاه مولتیپراب هستش. توی این ویدیو قراره با هم این دستگاه مفید و کاربردی رو بررسی کنیم و نحوه کار با اونو یاد بگیریم. بریم روی میز کار توضیح بیشتر. خب دوستان، مولتیپراب در تست سیمکشی و عیبیابی سنسورها و عملگرها کاربرد زیادی داره. ما با مولتیپراب سیمکشی تست بررسی میکنیم، هم به عنوان لامپ تست میشه استفاده کرد و چراغ تست، هم مولتیمتر و هم شبیه ساز سنسور. نحوه کارش چطوریه؟ این مولتیپراب رو به باتری باید وصل کنید. پراب قرمز به مثبت باتری و پراب منفی هم و پراب مشکی هم منفی باتری. اینجوریه که در واقع پرابمون روشن میشه. خب اگه دقت کنید کلید پالا برای روشنایی یا کاهش یا افزایش. حالا من چه خاموش میکنم میشه که تو دوربین بهتر نمایش داده میشه. کلید پایین برای چراغ‌قوه‌های پایین. زمانی که در محیط هایی هست که میخوایم سوکت ها رو دقیق تر ببینیم، این فلش پایینه که بزنیم چراغ‌های پایین روشن میشه. اولین قسمت منوی دستگاه لاجیک آنالایزر هستش. خب که انواع مختلف ولتاژ ها رو نمایش میده. اگه من اینو انتخاب کنم، ببینید در حال حاضر قطع نشون میده. روی مثبت باتری که بزنم، در واقع ما با این ولتاژ ها رو تعیین میکنیم. ببینید 12 ولت رو به من نمایش میده. نمیدونم واضح هستش یا نه. 12 ولت. قبل از این من یه چراغایی که اینجا پایین هست رو توضیح بدم. اگر ولتاژ 12 ولت بود قرمز، یعنی این چراغ وسط قرمز میشه. اگه 5 ولت بود سبز، اگه 3.3 ولت بنفش، اگه زمین بود منفی بود آبی، اگه سیگنال بود سفید. خب این نگاه کنید 12 ولت. اینجا منفی، خدمتتون عرض کردم آبی نشون میده. درسته؟ این از ولتاژ توسط لاجیک آن است. قسمت بعدی مولتیپراب مربوط به تست ها هستش. وقتی میزنم میره تست ها. وقتی انتخابش میکنم ما دو مدل تست هستش. تست باتری و دینو. اگه تست باتری رو بزنم میگه شما مثلا این در حال حاضر این بالا 12 و 48، این قسمت منوی بالا ولتاژ باتری نشون میده 12 و 48 ولت که میبینی. اگه اینجا بزنم همین نشون میده. در قسمت تست باتری و دینا میگه چی؟ میگه نور بالا رو روشن کنید، تایید رو انتخاب کنید، استارت بزنید و منتظر بمانید. اینجوریه که شما دینام رو تست میکنید. بذارید من این اینجا بذارم همین کار کنم. نور بالا، اول چراغا رو روشن میکنم، نور بالا میزنم، بعد تایید رو اینجا میزنم و بعد خودرو رو روشن میکنم. خب این کار رو ما کردیم. ببینید نوشته دینا خراب باتری سالم، دینام شارژی نمیکنه. پس با این تست ما فهمیدیم دینام خود رو مشکل. خب برم خاموش کنم و به این سراغ قسمت تست های پشت آمپر هستش. خب من اگه اینو بزنم ببینید یه سری عقربه پشت آمپر رو ما میتونیم تست کنیم.
مثلا عقربه کیلومتر، عقربه دور موتور، عقربه دمای آب. بیایم پایینتر، عقربه سطح سو و نمایشگر LED، حالا روشنایی. چطوریه ما مثلا عقربه دور موتور رو انتخاب میکنیم؟ خب میایم میگیم دور موتور روی 4000، به پایه سیگنال سوکت سنسور دور موتور وقتی وصل میکنیم مولتی پراب رو، نوک مولتی پراب رو، باید دور موتور 4000 نمایش داده بشه. اینجوری میفهمیم عقربه سالم. اما قبلش باید شناسایی کنیم که پایه سیگنال سنسور دور موتور کجاست. میایم از طریق تست لاجیک آنالایزر پایه، ما حالا سنسور دور موتور رو میخوام براتون تست کنم. پایه سنسور دور موتور رو اولا که سوکتش در میارم. خب این سوکت سنسور دور موتور هستش. سویچ باز میکنیم، تست لاجیک آنالایزر انتخاب کردیم، این منفی سیگنال رو پیدا کردیم. ببینید همون تست، همون رنگایی که خدمتتون عرض کردم، گفتیم سیگنال سفید، منفی آبیه و مثبت در واقع قرمز. میایم تو قسمت پشت آمپر. خب رو عقربه رو دور موتور رو 4000 میذاریم و وصل میکنیم. اگر روی 4000 رفت این یعنی پشت آمپر سالمه، پس هیچ ایرادی از اون نیست. خب بریم برای تست های بعدی. پشت آمپر بعدی فلش ECU هست. البته برای فلش ECU از طریق این دستگاه نیازمند کابل مخصوص برای اتصال به OBD هستش. خب بعدی تست بازر هستش. یکی دیگه از تست هایی که با این دستگاه میشه انجام داد تست بازر هستش، بین گیری منفی نوک مولتی پراب. این نوک مولتی پراب خب به وسیله یک پراب دیگه که ما وصل میکنیم به منفی باتری، وصل میکنیم. بین پرابی که به منفی باتری وصل کردیم و نوک مولتی پراب تست بیزر صورت میگیره. تست بازر انتخاب میکنیم. ببینید این یعنی برقرار. قسمت دیگه این دستگاه اوهمتر هستش. در قسمت اوهمتر ما اندازه گیری میکنیم مقاومت قطعات و سیم ها رو. در واقع باید در مواقع ضروری فقط نه انجام بدیم، چرا که دقت اون نسبت به مولتیمتر پایین تر هستش. قسمت بعدی این دستگاه اسیلوسکوپ هستش. اسیلوسکوپ بیشتر برای تعمیرات ECU به کار برده میشه، یعنی به طور کلی بسیار کاربرد کمی داره و خود قطعه اسیلوسکوپ بسیار گرون هستش. دستگاه اسیلوسکوپ، حالا یه اسیلوسکوپ در واقع کوچیک روی این دستگاه طراحی کردن که به کار هم میاد برای تعمیرات ECU. قسمت بعدی اون شبیه ساز سنسورها هستش. بیشترین کاری که ما از این دستگاه میکنیم تو این قسمتش، ببینید سیگنال و پالس تولید شده توسط هر سنسوری اندازه‌گیری میکنه. به پایه سیگنال سوکت سنسور نوک مولتی پراب رو وصل میکنیم و اطلاعات رو بررسی میکنیم. در واقع به جای سنسور تستی این کار رو ما انجام بدیم. کارکرد فنها رو هم میتونیم با شبیه سازی دمای آب فنها رو بررسی کنیم. ما تو این قسمت باید سنسور رو انتخاب کنیم. حالا سنسور دور موتور، میل سوپاپ، سرعت، دمای آب. خب قبلش ما میریم مثلا برای فشنگی، اینجا قبل از شبیه سازی لاجیک انتخاب میکنیم، فشنگی آب، سیگنال اون رو پیدا میکنیم که قبل از این من بهتون نمایش دادم و روی پایه سیگنال نوک مولتی پراب رو میذاریم. میریم قسمت شبیه سازی.
و اینجا باید دقت کنید. خب درصدی از ولتاژی که به اون سیگنال ارسال میکنه رو انجام، مثلا اگه 5 ولت ارسال میشه، شما با 50% نصف اون ولتاژ رو سیگنال میکنید و به عنوان مثال پشت آمپر عقربه تا نصفه نشون داده میشه، عقربه دمای آب. در واقع درصدی از ولتاژ خروجی سیگنال رو انتخاب میکنه. برای پشت آمپر هم خیلی کاربرد داره این تست، که در واقع مثلا تو دمای آب 1 کیلومتر یا دور موتور وقتی تغییر میدین و با این تست میکنیم مشخص میشه که پشت آمپر درستش، وقتی تغییر میدیم باید پشت آمپر هم تغییر کنه. خب این هم از بررسی مولتیپراب. امیدوارم که برای شما مفید بوده باشه. اگر مفید بود برای دوستانتون بفرستید. ازتون خواهش میکنم که این ویدیو رو لایک کنید و هر سوالی در این باره دارید از من بپرسید. موفق و مؤید و پیروز باشید.